و چون بازی من حق این رو دارم که اصلا بی‌دلیل یه نفر رو حذف کنم. یکی از ما رأی داده. چرا باید مجبور باشیم که بخوایم هر کیو اینجا حذف کنیم هر روز؟ مگه قرار نبود بیایم اینجا بازی کنیم؟ منطقی نیست چه منطقی باید به هم رأی بدیم؟ نمیتونم الان تصمیم بگیرم. مجبوری یه نفر رو حذف کنم. مطمئنی؟ آقا چرا شما شبیه خزانه‌های دیروز نیستین؟ شلیم. چرا؟ چی شده؟ هیچی. میشه هیچ سوالی راجع به خزانه نپرسید؟ چند سال امیر جون؟ شما رو تو تحت فشار گذاشتن که تو الان اینجوری حالت. گرخیده 5 نفر آدم اینا به زحمت بکشیم $50. یه چیزی برامون هستش که بهونه باشه برای بقیه. نمیدونم چی به چیه که بهت بگم دم تو گرم یا دم روزا گرم. دیشب تا صبح اصلا نخوابیدم. نه کاغذ هیچ. امیر استراتژی خیلی خوبی به کار برد. دروغگوه کی گفتی؟ اینه کج میره. اینجوری ننداز. و راز من دزدی از دانشگاه و خودکشی بود. مبلغ برای ما اوکی نیست. هر کی فکر میکنه اصلا نمیره. هر کی که بره اون تو از خود گذشتگی میکنه اینجا دیگه نباشه. مسعود رأی نداده کی رأی داده؟ الان گفتی که 3 ماه فکر کردم راجبش که بگم. ببخشید 3 هفته عذر میخوام. تا الان همچین چیزی ندیدم. و باز فقرم چیزی نیست که من بخوام بابتش خجالت بکشم. اون چسب و اینا رو که من همیشه برمی‌دارم. اگرم سلیقه‌ای بخواد باشه خب منم آدمایی هستن که سلیقه من نیستن. هر کسی این کار رو بکنه این روندی که ساحل پیش گرفته رو عمری ساحل و دریا. من از روز اول با ساحل تو زاویه‌ای. ظاهر خودش ساخته اینو. شما نباید سکوت کنید فقط فکر کنید. شما این به ما هم ربط داره که اونجا چه گذشت. آدم احساسی هست. این آرامشه به هم بریزه، کسی پا رو دامن بذاره. مهری دیگه. پس مطمئن باش با من و تو هم این کار رو میکنن در آینده. بازی داره باحال میشه. آره بابا اصلا باحالیش همینه. خب بچه چه خبر؟ جمعتون جمعه؟ سلام. شما باز این موقع شب اومدیم ما. میخوای برم؟ نه بیایم. بذار برم. همینجوری بیا ما مجری خودمون صحبت کنیم. خب اومدم یه خبر بهتون بدم. خوبه یا بد؟ خوبه. خدا من اصلا شده تا به الان که اینجا وایسادم در مقابل شما خبر بدی گفته باشم. بله شمو مثلا. بله گفتی. تقریبا اصلا خانم چون چند بار زیادی هم از وقتی که شما دیدم هر وقت شما اومدید خبر خوبه تا آخرش بد شد. اصلا بگم باید بگم که مبلغ خزانمون از $25,000 به $36,400 رسیده. اوه چجوری؟ دیگه طبق چالش‌ها و اتفاقاتی که افتاد این رقم الان به این صورت. امروز خیلی روز پر استرس و پرفشاری حداقل برای من بود. فکر می‌کنم روزا هم همچین تجربه‌ای داشت. به خاطر اینکه من فکر می‌کنم یکی از بزرگترین مشکلاتی که داریم اینه که کم حرف میزنیم یا اصلا حرف نمیزنیم حرف با بزنیم هم دیگه. و مثالش هم اتفاقی که ظهر برای حالا دخترها صحبتی که داشتن حالا اگر دلخوری به مثلا بین عسل و سحر یا هر کسی دیگه بود. اصل که اینجا ببخشید ساحل تا قبل از اینکه این صحبت شکل نگرفته بود اون وایب منفی برای ساحل وجود داشت چون من قبلش با ساحل صحبت کردم اینجا و خب من اینو فهمیدم که بهتره که یه کوچولو بیشتر برای هم تایم بذاریم، بیشتر با هم صحبت کنیم که بیشتر همدیگر رو بشناسیم. اگر بیشتر ناراحتیم با هم بشناسیم صحبت کنیم و همدیگر رو. بیانش کنیم. آره. خیلی خوبه. خیلی عالیه. و من خودم هم همین الان توی یه سری از آخرین صحبتی که اونجا با پسرها داشتیم یه اتفاق و یک تصمیم خیلی مهم رو برای من تغییر دادش. چه تصمیمی؟ میشه نگم؟ میتونی نگی؟ اوکی پس نمیگم. گفتم اگه میشه بچه‌ها بیاید من میخوام با سروش و محسن صحبت بکنم در مورد این موضوع و موضوع خیلی مهمه به نظر من سرنوشت سازه. اصلا جمله‌ام همین بودش که اون وسط امین رضا هم به ما جوین شدش. وقتی که اومد گفتم محسن ازت یه سوالی دارم و این سوالی که این جوابی که تو میخوای به من بدی برای من برای رأی دادن خیلی مهمه. شما زمانی که رفتید توی اتاق خزانه گزینه‌ای که براتون گذاشتم برای اینکه پول اضافه بشه چی بود؟ این بود که این نفر حذف بشه.
گفتش که آره گفتم تو چرا حرفی از حذفی نزدی؟ حالا من میدونم اگه که شما این کارو نمی‌کنید. تا این حد من به این دو نفر ایمان داشتم. اگر سروش و محسن راجع به این قضیه شفاف صحبت می‌کردن و میگفتن که دقیقاً چه اتفاقی افتاده، ما میتونستیم با هم فکری همدیگه یه کاری بکنیم که این اتفاق نیفته، یعنی امیر حذف نشه و بعدش اون سوء تفاهم‌ها و چیزایی که برای خودمون درست کرده بودیم تو ذهنمون که کاملا اشتباه بود به هیچ وجه شکل نگیره. واقعا این بازی یک بازی اعتماده، ولی بچه‌ها سعی کنید با هم دیگه واقعا صحبت کنید، هر چی که تو دلتونه به زبون بیارید، بگید، شاید مشکل حل بشه، شاید اون ذهنیت واقعا عوض شه و تغییر کنه. اینجوری همدیگه رو فقط باید قضاوت کنید یا اینکه اون افکاری که برات ساخته شده مبهم بمونه و برات حل نشه. دقیقاً دوست دارم که قضاوت اشتباه نکنم. آفرین، پس قشنگ نیست با هم صحبت کنیم؟ شاید مهمترین کاری که تو این بازی تا حالا کردم اونو امروز انجام دادم که راجع به همین خزانه بودش و به یکی از دوستام همه ی ماجراشو گفتم کاملا و برای بقیه صلاح میبینم که فعلا همین کلیت کافی باشه. شاید فردا شب کل ماجرا رو بگم ولی امشب بیشتر از این نمیخوام. ولی خب فردا شب تصمیمی که گرفتی، نمیگم تقصیر تو، ما هممون داریم اولین تجربه‌مون رو انجام میدیم. منم تصمیم اشتباهی شاید گرفتم، فکر می‌کنم 100% گرفتم از طرف خودم حداقل. به عنوان کسی که اولین نفر انتخاب شد برای خزونه و بعد سروش اومد، اول که وقتی که من انتخاب شدم رفتیم و با چه رویه‌ای اومدیم تو تیم و گفتیم آقا مار ما رو زد، یعنی ما زخمی شدیم و اینکه به بچه گفتم آقا ما در قالب گروه قدم برداشتیم. حتی امروز برای مسعود یک کوچیک توضیح دادم، گفتم آقا اونجا اتاق زهره، یعنی ضربه میزنه، یا باید از خودگذشتگی کنی یا باید به خودت فکر کنی، که باید برای گروه قدم برداری. و مطمئنم قدمی که منت نیست آن بچه‌ها میگن آقا این نگو من برای گروه قدم، چرا باید بگم، ما برای گروه قدمی برداشتیم من و سروش. مطمئنم که حالا یه آچیکلاما، یعنی یه توضیح شفاف سازی اگه سروش صلاح بدونه فردا شب انجام میدیم و شما از این بلا تکلیفی در میایین که چه اتفاقی گذشت. یعنی چی؟ فردا بهتون میگیم که شفاف سازی میکنیم که چه اتفاقی افتاد. اصلا چیزی مگه میشه؟ ولی نیومدم مثل شما سکوت کنم، بچه‌ها رو به این حال و روز بندازیم که با یه بازی حالشون رو خوب کنیم. خب حالا امیر، حالا اصلا گذشته رو ول کن. خب اوکی، الان این کارو بکن بعد از حالا صحبت‌های حسن جان. قرار بود این کارو بکنیم. الان شما آره. دوست داری صحبت کن، به بقیه بگو یه چیزی حالا سربسته بگو که اون دو نفری که فردا قراره برن تو خزانه بدونن. متوجه حرفای تو نمیشم. من آره، هم یه تصمیمی رو رفتیم گرفتیم، حتی من دوبارم بعدش به تو گفتم اگر خواستی نظرتو عوض کنی به من بگو که با هم هماهنگ باشیم، چون من تصمیم با هم گرفتیم. ولی احساس میکنم تو الان تنهایی واسه خودت یه تصمیم دیگه گرفتی. متوجه نمیشم. خودت میگی حرف زدم ولی با منی که امروز رفتی حرف نزدی در مورد این موضوع، یهو اینجا داری بیان می‌کنی. به خاطر اینکه فرصت نشد دیگه. خودت فرصت شد که با بقیه بچه‌ها صحبت کنی ولی با منی که تصمیم گرفتی صحبت نکردی. بعدش هم ما گفتم بیایم اینجا روزا از روح این میز صحبت شد آوردنمون اینجا. آره فرصت نشد عزیزم، اجازه بده. نظرش عوض شد. اصلا نظرش روی میز عوض شد. من 10 بار صداش کردم گفتم بیا یه صحبتی با هم بکنیم، چون خودم یه چیزایی حس کرده بودم. روی میز صحبت عوض شد، حتی در حال صحبت که بودیم ما رو من درست متوجه شدم، یعنی با روزا که تو اتاق خزانه بودی یک تصمیم گرفتی و سر این میز تصمیم عوض شده. نه آره؟ نه نظرش عوض شد. نظرش عوض شده. من درست متوجه شدم. نمیتونه اصلا عوض آره درست سر هر چیزی اجازه میدیم من صحبت بکنم. سر هر چیزی که صحبت کردیم تصمیممون ثابت باقی مونده و منم میخواستم که الان که داریم الان اگر قراره که چیزی توضیح بدیم ازت اجازه بگیرم. آره خب منم بغلت نشستم گفت در گوشت گفتم که چیه داستان به من بگو، ولی بازم یه تایم 2 دقیقه‌ای داشتیم. نشد صحبت بکنیم دیگه، قبول داری این رو فرصت نشد یا حالا بحثمون یه چیز دیگه بود. اگر دوست داری میتونیم الان بازش بکنیم. یعنی چیزی که دوست دارم اول با خودت صحبت کنم، منم اطلاع داشته باشم که چیه، بعد توی جمع بازش کنم.
نه همین قضیه که بچه‌ها میپرسن که تو قضا من میتونم یه راهنماییتون کنم. اگه تصمیمی گرفتید که دیگه قابل برگشت نیست دیگه در موردش الان ولش کن. نه راجع به تصمیم بعد میتونید فردا من کامل میفهمم چون تو داری چی میگی. چون یه کاریو کردیم آره دیگه الان من چون میدونم تو داری چی میگی و الان چون اون مربوط به شماست، من تو خود متوجه شدی چیزی به من نگفتی، شما هم نگفتید، من حدسمو گفتم و حدسم درست بود. انتظار داره که من بگم خودش نمیگه. اصلا نباید ببین اصلا اینجا یه سوء تفاهم بذار یه فرصت دیگه. من فقط یک چیز دارم، شما خودتون جفتتون متوجه شدید که من اومدم یک چیزی رو عنوان کردم که حدسم کاملا درست بود، ولی الان چون یک تصمیمی گرفته شده دیگه باید با هم دیگه، حالا با هم دیگه شما 4 نفرید که وارد خزانه شدید و هیچ کدوم منم نه به من در موردش چیزی گفتین نه چی. من حدسم رو عنوان کردم و اون حدسم بود که تو ذهنت عوض شد. حالا دیگه الان دیگه فکر نمی‌کنم اون تصمیم گرفتی قابل برگشت باشه. شاید دوست دارم باز کنن، شاید بگم به ما. شاید تصمیمشون رو نمی‌تونن عوض کنن چون در خزانه تصمیم حق داره که الان ترجیحاً این الان با هم دیگه ما حتی شده 2 دقیقه بریم گوشه صحبت کنیم. الان این تایم رو نداری. خب پس راجع به صحبت نمی‌کنیم. همین رو میگم. صحبت نمی‌کنیم. اوکی. بچه‌ها دیگه کسی حرفی نداره؟ ساحل خیلی ساکتی. تصمیم گرفته بودم امروز گوش بدم. من اصلا الان میدونی یه جوری شده بازی که من احساس میکنم اصلا این 2 روز همینجوری اومدم مثل تماشاچی بودم، چون واقعا از هیچی خبر ندارم. نه اصلا ربطی نداره. یه سری اتفاق، یه سری پلن میره واسه 2 تا شخص خاص دیروز و امروز، یعنی در واقع 4 نفر ما اتفاق افتاده. یه نفر حذف شده، 5 نفر درگیر یک ماجرا شدن و الباقی. حالا مسعود میگه من یه حدسی زدم، یه چیزی رو گرفتم یا نگرفتم، اونم موضوع خود مربوطه. ولی من نوعی نه حدسی زدم، نه یا اگرم حدسی زدم در واسه خودم بیانش نکردم، جوابی هم نگرفتم و چون احترام میذارم به تصمیم بچه‌ها که نمیخوام بگم، هیچ کار خاصی هم نکردم. حدس تو الان نمیخوای بگی؟ نه نمیخوام بگم، ولی منظورم چیز دیگه ایه. الان ماهیت بازی منظور منه. من اینجا 2 روز اومدم هیچ کاری نکردم. ببین دقیقاً دیشب من همین حس تو رو داشتم، ولی امروز که رفتم اونجا تازه فهمیدم داستان چیه. وقتی ازم میپرسه نظرت چیه، وقتی میگه تو چرا هیچی نمیگی، من جوابم اینه من هیچ کاری نکردم، هیچ اتفاقی برام نیفتاده، هیچی نمیدونم، نه هیچ. من 2 روز انگار منم مهمونی یه جایی هم با هم رو درواسی دارن، هیچ اتفاق خاصی هم برام نیفتاده، فقط پذیرایی شدم. فکر کنم همین حسو داری. من الان فقط حسم اینه چه صحبتی بکنم. به جز ما 4 نفر فکر کنم همه حقیقتا من کلا امروز بی‌نهایت احساس بدی داشتم. اینم اینجا بگم چون الان همه جمعیم. به خاطر اینکه یه احساسی داشتم که یه حس سوء ظن قوی نسبت یه وایب خیلی سنگین و وحشتناکی که از بچه‌ها احساس کردم. دوست دارم راجعش صحبت کنم. چرا گریت گرفته؟ نمیخوام صحبت کنم راجعش، فش کن. چی شد؟ اصلا این حسی که برام اینجا پیش اومده واقعا برام اذیت کننده است. عزیزم الان آروم باش، اتفاقی نیفتاده. آروم باش. نه اون که اتفاقی نیفتاده، زورم منم راجعش صحبت کنم، حالم بد شد. ولی بابا تو گفتی من اینقدر این فضا برام سنگین شده حقیقتا، یعنی ترجیح میدم چرا چیزی شنیدی؟ کسی رفتار بدی داشته؟ چی شده؟ احساسی که میگیرم و من انقدر آدم تو احساساتم قویم، مطمئنم به خودم. بچه‌ها یه تصمیمی گرفته بودن و این به گوش من خورده بود و قرار بود ساحل رو حذف بکنن و این واقعا منو ناراحت می‌کرد و دقیقاً سر میز شام که بودیم ساحل جلوی من بود و همش من داشتم باش تش می‌شدم. انرژی بد گرفتی از کسی؟ مطمئنم که یه چیزی بوده وگرنه غیر ممکنه من همچین اینقدر حال من بد بشه که من اصلا نفس کشیدنم جونه برم. آروم باش. حالا از اون بیشتر الان درسیدم. آروم باش. جونور کی؟ یه چیزی داره مار نباشه. هر جونوری باشه الا مار. وای اصلا برم میاد. یه ذره آروم باش. انقدر احساساتم متغیر بود و هست یعنی نمیتونم حتی تفکیکش کنم. در مزن اتهام یهو قرار گرفتم، در صورتی که مثلا تمام تلاشم برای این بودش که خیلی کول باشم، خود واقعیمو نشون بدم. نفس چند تا نفس عمیق بکش. آره یعنی میگم من ترجیح میدم اصلا صحبت نکنم، یعنی هر احساس نمی‌کنی یه کوچولو حساس شدی، شاید سوء تفاهم شد؟
یعنی چی شده؟ مطمئنم بهش. سهر چی شده؟ چی شده؟ هیچی من یه چیزی شنیدم آخه. چی ریخته؟ گفتم نمیخواستم بگم برگشتم گفتم پشمام ریخته یه سری اتفاقات. نمیدونی من گوشام خیلی تیزه. نسبت به اون صحبت ایشون نبود اصلا مربوط به سایه. آره واقعا نه میدونم. یه چیز دیگه بود اصلا. من خیلی هیجانی شدم یه لحظه ببخشید. ولی کلا انقدر وایب این شکلی شده که من ترجیح میدم اصلا کلا اگر موندم که بعید میدونم اگر موندم دیگه اصلا سکوت کنم. چرا بعید میگم دیگه وایبی که گرفتم احساس میکنم مثلا نمونم، ولی خب اگرم موندم ترجیح میدم دیگه خیلی منفعل باشم. چی بکنی ساحل؟ احساسات قوی دارم. من فکر میکنم تو اتاق خانوما یا اون کلبه چیزایی میذاره. من میتونم یکم صحبت کنم. من اصلا در مورد اگر میگه که چرا بچه‌ها سوزنشون اومد برام میخوام بگم که تو خود در قالب فان شاید یه جایی که من اصلا بحثم اون قسمتی که بود من با بچه‌م تخته بازی میکنم اگه چیز باشم بهش رحم نمیکنم. ببین شاید من نمیگم بچه‌ام بالغ نیست اما تو 10 نفریم 5 تامون امکان داره یکیش هم من باشم. اصلا فکر کنم که میخوام باهات حرف بزنم که بدونی چرا اینجوریه. یعنی باعث میشه اون اعتماد از بین بره. همه حجمه ها روی ساحل بود، چون میگم حالا به خودشون هم گفتم من زبان بدنش و ریاکتش و اون اگریسیو بودنش و کلا استرس هایی که داشت خیلی عجیب بود و این شکلی بود که ما شب اول گفتیم خب قطعاً که ساحل به امیرحسین رأی داده. من اگر خودم یه همچین آدمی بیاد یه همچین حرفی بهم بزنه میگم حداقل داره راستشو میگه. داره صدا از بین میره. اوکی اینا قبول دارم. میتونه حرکت رو به جلو هم باشه توی مسائل چیزا میخوام فاکتور رو بگم. پرانتز رو واکنم میبندم همه چی شما بگی. ولی من اصلا از اینکه شماها چرا به من سوء ظن دارید ناراحت نیستم یا هر کسی. من اصلا از کسی ناراحت نیستم و به هر کسی هم حق میدم. بنا نه فقط به این دلیل و هزار دلیل دیگه‌ای که ممکنه داشته باشین برای خودتون و من بهش احترام میذارم. من نسبت به این فضایی که برای خودم ایجاد شده، این احساسی که درگیر شدم، چون آدمی هستم که خیلی احساساتیم و نمیتونم احساساتمو کنترل کنم، این فضا برای من سنگینه. اینکه یکی به خاطر گریه یه خانوم که واقعا میتونه سنگین باشه نباید مسیر فکرش عوض کنه، باید عمیقاً فکر کنه. به نظرم محسن بهترین دفاعو داره انجام میده، به خاطر اینکه تا این لحظه خودشو در موضع قدرت احساس میکرد که خب من رفتم رأیم دادم، الان یه آدمی که خب هیچ ربطی بهش نداره طبق نظر جمعی که خب به نظر منم حقشه حذف میشه و ما هم که سیو میمونیم. صحبت مسعود هم بعضش درسته بعضش تو میتونی اینجوری فکر بکنی من نباید نیست. حالا میتونه با اینکه میدونی خیلی دوستت دارم ولی تمام چیزای من به هیچ کدومتون باید نمیگم و تو هم نمیتونی به من بگی نباید. من میتونم هر جوری که دوست دارم تصمیم بگیرم، شما میتونید. من چیزی که همیشه درسته، چه در مورد سحر باشه که خیلی به من نزدیکه، چه در مورد رضا باشه خیلی برای من عزیزه، چه در مورد سروش که رفیقم، تو که هم اتاقی می، از هر کدومتون به یه نحوی باهاتون ارتباط حسی دارم. با هیچ کدوم پدرکشتگی نم. من همیشه ترجیح میدم به عنوان یک شرکت کننده در این مسابقه از هوشم از فکرم کمک بگیرم، درست‌ترین تصمیمات رو حداقل اول برای خودم بگیرم، بعد به دیگران بگم اگر هر کاری میخوام بکنم. به خاطر اینکه میخواد گروه رو حفظ کنه، یعنی همه کسی آسیب نبینه، کمترین آسیب. حالا سروش هم حرف داره و ما هم که قراره که اگر بحث اتاق خزانه اوله ما با سروش تصمیم میگیریم قراره فردا یک شفاف سازی کلی. حالا اگه سروش هم آخر ما باید همین رو میخوام بگم که ببین اصلا مشکل همینه که الان لوکیشن‌های ما فرق داره، پی او وی ما فرق داره. مسابقه واقعیت وقتی شروع میشه که تو بری تو اون اتاق، نه وقتی که اینجایی. خب دیروز قضیهش این بود که من آقا محسن رفتیم اون تو و 2 تا آفر گذاشتن جلوی ما. یه آفر این بود که شما حق دارید یه مبلغ بزرگی از جایزه رو بگیرید و از جایزه کل گروه کم بشه و یکیتون بره بیرون با پول. خب یعنی حق تک تکتون کم میشد، خورده میشد. این یک. 2 آفر دوم این که شما یه مبلغی رو اضافه میکنید به صندوق که اصل خانم لطف کردن گفتن و بیشتر هم شده. خب و الان من متوجه شدم که بچه ها هم همین تصمیم احتمالاً گرفتن، چون از اون مبلغی که ما تعیین کرده بودیم بیشتر شده. این که جایزه بیشتر بشه و شما موظفید که 1 نفر رو حذف کنید
باید این کار رو بکنید طبق قانون بازی. یعنی ما باید یک نفر رو تحت هر شرایطی حذف می‌کردیم. این که شما میای خودت رو به صورت قهرمان جا میزنی برادر من، میای میگی من منتی هم نیست و من چیز نمیکنم، تو منتی نیست، تو چرا نمیای میگی من یکی رو حذف کردم؟ یا اصلا ما در ازای این پوینت مثبتی که اومدیم بیا نگو، اصلا به نظر من نباید میگفتی، همه چی سکرت میمون، یا اگر اومدی گفتی باید بیا درستشو بگی. و ما اومدیم صحبت کردیم، یه سری نظرات محسن داد، یه سری نظرات من دادم. من از اول اومدم اینجا و گفتم که میخوام اینجوری باشه قضیه که با فکت بیام جلو، چون میگم که من به یه نفر توضیح دادم این قضیه رو و به روزا بود و به هیچ کس دیگه ای نگفتم، چون فکر میکردم فقط به روزا مربوطه و نباید به کس دیگه گفته بشه این ماجرا، یعنی کسی نباید اصل این ماجرا رو بدونه. خیلی خوشحال شدم که امروز مسعود تو رو انتخاب کرد که بری اونجا که تو اون شرایط قرار بگیری و ببینی که چه خبر قضیه. خب و جدا از اون من یکی دو روز دلم میخواد یه چیزی رو بیام بهت بگم و یه سری چیزا رو توضیح بدم که خیلی سخته گفتنش. سعی کردم بگم بهش که اونم ذهنش آروم‌تر شه. اونجا شرایط ما اینجوری بود که باید یه مبلغی رو یا خودمون میگرفتیم یا مبلغ زیادی از جایزه رو خودمون میگرفتیم و از جایزه اصلی بچه‌ها کم میشد. یا آفر این بود، یا آفر دیگه این بود که یه مبلغ زیادی به جایزه اصلی اضافه میشد که حالا سهم برنده اصلی یا حالا پخش بین بچه‌ها یا هر چی میشد و یه نفر حذف میشد. من از روزی که اومدم تو این بازی با چند نفر خیلی اوکی شدم. خب یکیش قطعا امیرحسین بود. یعنی کسی که میگم من دوست دارم که بعد از بازی رفاقت کنم باهاش، یکی امیرحسینه یکی مسعوده و غیر از این دوتا توی مردا اصلا دلم نمیخواد با کسای دیگه ادامه داشته باشه این ماجرا. و توی حالا دخترم که توی سحر تبسم و النازه، چون همتون واقعا گل و با شخصیتی. خودت گلی. یه آسیب روحی بهش وارد شد دیگه به دوتاشون، هم به امیرحسین هم به روزا و خب یه قسمتی از ماجرا باعثش من بودم، چون باید به یکی رأی بدیم. من اصلا دیروز که اومدین توی جمع بچه‌ها گفتم، من اصلا از نگاه تو متوجه شدم. من دلم نمیخواست این کارو میدونم، من اصلا خودم هم بهت گفتم من اگه انتخاب دست ما بود من دوست داشتم تو بری، مطمئنم درست ترین تصمیم رو گرفتی. دمت هم گرم که بهم میگی انقدر صادقی. خیلی بدم میاد که آدم ترسویی باشه، یعنی همیشه سعی کردم تو زندگیم که اون شجاعت یه قاب باشه اون بالای زندگیم بعد بقیه چیزا. ولی خب نسبت به محسن واقعا اون حس رو نداشتم. من با این که فهمیدم که شما دوتاییتون با هم تصمیم گرفتین، میدونم که تو با ناراحتی این تصمیم رو گرفتی و به قول خودت همون فکتی که بوده بازی کردی. ولی محسن یه خورده احساس کردم بازی کردش با ما و منفعت خودش رو بیشتر در نظر میگیره. حتی امروز هم که ما رفتیم توی اتاق برگشتیم، مثلا اون موقع به بعد اگه دقت کرده باشی دیگه نه نمک میریزه نه صحبت میکنه نه هیچی. منم دیشب خیلی احساسی شدم، خیلی احساسی برخورد کردم، ولی تصمیم گرفتم واقعا بمونم اینجا. دوست دارم ما هم با هم دیگه یه تیم بشیم، ماهایی که خوبیم تک تک اونایی که میخوان اینجوری بازی کنن و این بازی حذف کنیم که آخرش حق به حق دار برسه. من آدم نقش بازی کردن نیستم دیگه، اصلا دلم نمیخواست همچین اتفاقی بیفته و میگم من قشنگ حس کردم که رفیقم من به یکی نامرد میکنم خودم بیشتر سرویس میشم تا طرف. ولی قضیه اینه که من از اول ادعا کردم که آقا من اینجام که با فکت بازی کنم. ما اومدیم با هم نون و نمک خوردیم، کنار هم بودیم اینجا و نمیتونیم احساسی تصمیم بگیریم، یعنی به نظر من درست نیست. من به خاطر یه سری دلایل اگه میخواستم احساسی تصمیم بگیرم، شخصم کس دیگه ای بود، شخصم ساحل بود، خب که به یه سری دلایل اون کانکشنی که از نظر احساسی بین ما باید اتفاق میافتاد نیفتاد. خب اگه من بخوام احساسی عمل کنم باید ساحل رو حذف کنم، ولی من نمیخوام این کارو بکنم. من میخوام بیام بر اساس فکت این کارو بکنم. تنها فکتی که میدونستم و شو شده بود و همه متوجه شده بودن این بود که روزا و امیرحسین که خیلی هم دوستش دارم و اصلا یعنی نمیدونم، یعنی شاید اشتباه کردم که احساسی عمل نکردم روز اول
گفتیم که بین این دو نفر کی باشه. گفتیم که آقا این فکت میشینه که اینا پارتنرن، زوجن و یکیشون هم بیاد بالا کافیه. کپونشون نمیسوزه. دقیقاً چون میخوان که یه نفرشون دیده بشه و همون اون دستاوردی که باید از این برنامه داشته باشن رو دارن. و میدونی که چرا چرا روزا رو انتخاب کردیم؟ به خاطر اینکه روزا قوی تر بود از نه تو کی هستی که چه آدمی هستی که تشخیص میدی کی ضعیفه کی قویه؟ تو حق نداری در مورد همسر من یا در مورد من اینجوری حرف بزنی. تو موقعیتی بودی که میتونستی خودتو حذف بکنی ولی خودتو حذف نکردی. دلیل انتخاب فعالیت من بازیش قوی تر بود. بخاطر این گفتیم که روزا بیاد بالا پولو بگیره. خب دلیل انتخاب من این بود که امیرحسین به من گفته بود من گوشیمو 2-3 روز یه بارم دست نمیزنم. پس متوجه شدم که امیرحسین اصلا اهل سوشال مدیا نیست. من خودم هم تقریبا همینم. خب یعنی چیزی جدا از این نیستم. ولی دیدم که روزا نه فعالیت داره و خب این دیده شدنه به زندگی جفتشون خیلی کمک میکنه. ضررم نزدیم به روزا. و اینکه آقا محسن هم تایید کرد. شما چجوری مثلا میتونی بگی که من قوی ترم یا اون قوی تره توی یه روز؟ وقتی یه روز همدیگه دیدیم. یه سری آدما هستن مثلا 2 روز 3 روز طول میکشه بخوام با بقیه ارتباط بگیرن. شاید من مثلا اینجوری باشم که روز اول با همه ارتباطم میگیرم، 2 روز دیگه 4 تا چیز از این و اون ببینم و من ساکت باشم. خب شما الان ناراحت شدی که من گفتم شما قوی تری؟ نه بحث قوی تری خب میگم شما نباید اینجوری قضاوت کنی پیش شما. من اصلا اینو یه تعریف نمیبینم چون از روز اول از حسایی که ازش گرفتم مطمئن بودم که اومده اینجا داره بازی میکنه و مطمئنا دیشبم داشت با من بازی میکردش. اونجا من رأی دادم و جلوی دوربینم گفتم چرا روزا رو انتخاب کردم، میتونستم امیر بمونه و میدونم به نظر من شما بهتر میتونی بازی کنی. هر کسی تواناییش بگه امیر مهربونتر، امیر توی یه سری شاید بهتر بازی کنه، ولی توی این بازی که حالت مافیا داره شما شخصیتت بهتره و من قوی ترین آدم رو نگه داشتم. دلیل سروشم که مشخص و نگفتم چون این قضیه خیلی توضیحش سخته و یه جمع هم اینجوری میخواد اینکه 10 تامون کنار هم بشینیم صحبت کنیم بدون سوء ظن بدون قضاوت و راجبش حرف بزنیم. صرفاً به نظر من یه نفر بعد این قضیه رو میدونست و اون روزا بود که فقط به روزا گفتم و تمام. نظر تو چیه؟ اول اینکه ما قرار شد به کسی نگیم، اول اینکه سروش اومد به روزا گفت کار درستی نکرد. به نظر من کار درستی بود چون من این تصمیم رو داشتم که بگم چه ایشون موافق می بود چه ایشون مخالف می بود. مرام و معرفت حکم میکنه شما اگر هم یه کار اشتباهی رو با یه نفر انجام میدید پاش بمونی. احساس میکنم واقعا اشتباه سروشه و حالا من اول که سروش رو شناختم یه شخصیت دیگه ای ازش دیدم و احساس میکنم یه مقدار شخصیتش برام خراب شد. وقتی که من میرم تو خزونه و صاحب کلیدم یعنی 50% از تصمیمات حق منه. نه اینکه صبحش برم با کسی که شوهرش رو حذف کردیم صحبت کنم بگم که ما حذفش کردیم یا محسن حذفش کرد. یعنی الان هماهنگ نبود. نه من نگفتم بهش. چرا؟ چون اینجوری من جلو چش روزا بد میشم که الان به من بگه که نه من دارم حرف میزنم. اصلا آخه اجازه بده سر حرفی که زدی الان این اتفاق افتاد. یعنی اینی که گفتی برای منم جالب بود چون اونجا اصلا همچین حرفی نزدی. چرا؟ من جلو دوربین نه ویدیو هست میتونیم برگردیم به اتاق فرمان. مثلا امیر قوی تره یا روزا قوی تره که تو بازی بمونه؟ حداقل مردانه تر وجدانی تر. آخه بستگی داره. به نظر من خب حضور روزا بهتره چون از امیر شرکت بیشتری توی حرفا داره. خب امیر خیلی آدم ساکته، خیلی درونگراست. آره ساکت و درونگراست. ولی خب اون اسکیلی که باید نشون نمیده اینجا. روزا رقابتی تره. خب باش این مشخص شد. اگر من میخواستم کینه‌ای عمل کنم، اگر میخواستم ضعیف‌ترین فرد این 11 نفر رو احساسی بگم از تبسم خوشم از امیر خوشم نمیاد، سحر خوشم نمیاد، مینداختم بیرون. ولی تصمیمم بود که بین امیر و روزا گفتم روزا بمونه. به نظر من قوی‌تر میتونه بازی کنه. چرا؟ سروش سوشیال مدیا صفحات اینو دید، من شخصا شدم گفتم که بهتر میتونه ارتباط برقرار کنه، میتونه بخونه، میتونه تیپای مختلف بزنه، مثلا چه میدونم میتونه یه خانوم جمعشون قوی تر باشه. نظر من این بود. من ضعیفترین فرد رو ننداختم بیرون. من به کسی ضربه زدم که رفتنش کوپن نسوزون، یعنی یک شانس دیگه از اون خانواده تو اینجا داره بازی میکنه. ولی امشب تصمیم اینا چون اینا هم دارن همین راه میرن به کسی ضربه میزنن که
یک نفر میره و این یک ضربه منفیه. من حقم حلاله، به هیچ کس ضربه نزنم. چرا از اون خانواده‌ای که مونده و داره بازی رو ادامه میده، به اون دلار میرسه، به اون پول میرسه. ضعیف‌ترین گروه کیه؟ شما الان اشاره کردی ضعیف‌ترین. نه گفتم امیر رو به عنوان ضعیف‌ترین انتخاب نکردم. من انتخابم خب به کس. ضعیف‌ترین گروه کی از نظر تو؟ ضعیف‌ترین گروه کسی که با هیچ کس صحبت نمی‌کنه، با دوستی نداره، هیچ ازش بر نمیاد، گوشه‌گیری میکنه. بین بچه‌ها کیو دیدی که اینجوری باشه؟ نمیدونم، الناز و ساحل خیلی کم صحبت میکنه. یعنی ضعیفه. ضعیف نیستند، کم صحبت. و این کلید بچه‌ها این که به چش نمیای و یا تبسم هم میتونی خورده کم صحبت کنی که مثلا به مسعود میگه که مسعود چرا من نمیبینی؟ میبینی من روزان ناراحت شدم و حق نداری دوباره همون حرف و ضعیف بودن و به الناز و به ساحل بگی و اون دوتا دخترم بخوای ناراحت بکنی. دارم به این فکر میکنم که حرف بچه‌ها تموم شه و چون خارج از موضوعیه که بچه‌ها دارن حرف میزنن حرفشون تموم شه و من با عصبانیت کامل اینو میخوام بیان بکنم، به خاطر اینکه فقط در مورد خودم نبود، در مورد 2 نفر دیگه هم بود. مثلا این چه کلمه‌ایه که تو بگی؟ این که یک شخصی آروم باشه و صحبت نکنه و آروم بخواد با آدم‌ها ارتباط برقرار کنه دلیل بر ضعفش نیست. میشه نه که شخصیت بعدی نیستن ها، یه روبرو گوشه‌گیرن یا درونگران یا کمتر احساسشون بروز میکنه، این باعث میشه کمتر دیده میشه. سروش مگه با هم شما نه تو خب اتاق همینو نبودین؟ میخوام توضیح بدم. خب همینو میخوام توضیح بدم. مگه با هم انتخاب نکردین؟ چرا نه من با انتخابم هستم. الان نمیگم که اجازه بده تبسم. بحث خزونه است 2 نفر. من نمیگم که الان انتخابم اشتباه بوده. من درست‌ترین تصمیمی که فکر می‌کردم باید اتفاق بیفته این بود، چون من توی 2 روز اول اصلا فکتی ندارم که بیام کسی رو بخوام بیرون کنم و اگه بحث رفاقت باشه بر من هیچ کدوم از اون بچه‌ها فرقی نداره. و اگر فکر میکنید که به هر دلیلی تصمیم من اشتباه بوده و شماها اگر بودید در اون جایگاه تصمیم دیگه ای میگرفتید، من واقعا ناراحت نمیشم و اتفاقا خوشحال میشم. گفتی یه تصمیم دیگه داشتین که میتونستین اون پولو بگیرین و برین از سهم بقیه کم بشه، از سهم بقیه مبلغ زیادی، یعنی 10 نفر رو تباه کنه پولو بگیره بره. بسوزونین ولی اون کارو نکن. من حس کردم که اگه من بودم برای همون جلسه اول رفته بودم، هنوز با کسی آشنا نشده بودم، امیر حسین رو بیرون نمی‌کردم. گفتم خودم میرم بیرون. اون جایزه حق 10 نفر دیگه است. من نمیتونم راجع به حق 10 نفر دیگه تصمیم بگیرم که کم شه. من اصلا من نمیتونم الان با بازی که مثلا امروز روزا و امیرزاد بازی کردن شده، با اون یکی که شما بازی کردین شده 36,000 تا. درسته؟ 16,000 تا اومده رو ماجرا. 16,000 تا اومده روی داستان اصلی. 11,000 تا اومده روی داستان اصلی. بچه‌ها به من این چیزی بگم، بازی واقعیت همین. اگه قرار باشه که هر کسی بره تو خزانه و یک مقدار پولی رو به ازای 10 نفر آدم کم کنه و بره و کسی رو حذف نکنه، خب اصلا دیگه این بازی مافیا نیست، این بازی دیگه ادامه پیدا نمیکنه. قطعاً باید به درجه بندی و لول بندی آدم‌ها نسبت به رفتارهاشون، شخصیت‌هاشون و چیزها و فکت‌هایی که داریم میگیریم باید دونه بدونه این کارو بکنیم. حالا یه سری یکی هم ممکنه این کارو بکنه که پولو بگیره بره، ولی این مهمه که یه سری افراد نسبت به رفتارها و شخصیتاشون ممکنه که برن تو اون اتاق و به نفع بقیه کار نکنن. پس ما باید اون آدم‌ها رو پیدا کنیم و بهشون رأی خروج بدیم. بازی یعنی این. امیر فکر میکنم الان با صحبت‌هایی که داشتیم متوجه شدیم که سحر جان اجازه میدین؟ خواهش میکنم لطفا. متوجه شدیم که من اول چرا گفتم با هم صحبت نمی کنیم و بیشتر باید با هم حرف بزنیم، چون الان اصلا یه سری داستانایی در اومدش که همه شاید الان دوباره یه مشکلاتی اینجا در اومدش که قاطی پاتی تر شد و اینا حل میشه با صحبت‌های بیشتر، که ولی خب همتون گارد گرفتین نسبت من و یه جوری رفتار کردین که خب من نباید این حرفو می‌زدم. همین. ما
ما در هر صورت گذرمون به اونجا خواهد خورد و یک تصمیم میخواد باید کسایی در بازی بمونن که تصمیمی برای گروه بگیرن و کسی که رفت اون تو فرداش یک نفر بای بای میکنه. دقیقاً در هر شرایطی ما مگه اینکه یک آفرهای دیگه ای به ما بدن باز در اون که نداره. بچه‌ها من تنهاتون میذارم، حالا اگر صحبتی دارید ادامه بدید، میتونید ادامه داشته باشه و کنار اسبت رو منتظرتونم. بچه‌ها من یه صحبتی با شما دارم. شما روی آروم بودن و کم صحبت کردن 3 نفر آدم نمیتونی بگی ضعیفتر. من نگفتم لطفاً ضعیفتر. یکم درست‌تر صحبت بکنیم و برچسب نزنیم. ضعیفتر و قوی‌تر بودن و حرف زدن و حرف نزدن نیست. حالا من گفتم که شما ضعیفین؟ این جمله رو گفتی دیگه. نه مجری گفتش که به نظر شما ضعیفترین آدم، که گفتم ضعیفترین آدم نمیبینم. گفتین ضعیفتری از نظر یه لحظه سحر جان لطفاً یه لحظه موضوعیه که من میخوام صحبت بکنم. گفتین که ضعیفتر از نظر شما چه شخصیه؟ گفتی کسیه که آروم باشه کم صحبت بکنه. کسی که آروم کم صحبت میکنه دلیلی بر ضعیف بودنش نیست. کسی که پرحرفه دلیلی بر قوی بودنش نیست. برچسب نزنین لطفاً. برچسب نزن. مجری ازم سوال کرد، گفتش که ضعیف. گفتم کسی رو ضعیف پس خوبش اونجا من سکوت میکردم و چیزی در ذهن من میبود. نه گفتین ضعیف بودن از نظر من آروم بودن و کم صحبت. چون اینو نگفت. خب شما بیا مشارکت کن. چرا تو این میزی حرف نزدی؟ فقط اینو تو ذهنت نگه داشت که مجری بره به من بگی چرا به من گفتی ضعیف؟ این اصلا این موضوعیه که به بحث میز ربطی نداشت و چون شما اینو گفت فقط به من نزدی، به 2 نفر آدم دیگه زدی. اینو گفتم این شکلی بگم چون منو ناراحت و عصبانی کرد که لطفاً با هم درست حرف بزنیم. اگر هر نظری داریم، هر چیزی داریم در قالب درست بیانش من به شما میگم شما ضعیف. چجوری خودتون نشون میدی که قوی؟ این حرف اصلا حرف قشنگی نیست به نظر من. حرف درستی نیست. نسبت به هیچ کسی این حرف درست نیست. هر کسی به اندازه خودش قدرت داره. چرا باید اصلا خودش رو به تو ثابت بکنه؟ من اینو اصلا درک نمی‌کنم. شما نمیتونی به من برچسب نمیتونی که مصمم به یه خانم بگی تو ضعیفی. من بهش گفتم ضعیف. محسن تو خیلی محسن من تو رو خیلی دوست دارم ولی نباید بگی ضعیفی. نه حالا من یه چیزی هم این وسط بگم الناز. از اون جایی که میشناسمش چیزی منظورش نبود که منظورش نه اجازه بده. منظورش قصد و غرض به چیز نبودش. خب اینم بهت بگم. من اصلا کاری به قصد و غرضش ندارم. ازش پرسید گفت الان ببین به منم تو زور اونجا گفتن شما از نظر فلان 2 نفر انتایشون 2 تا انتخاب کرد. نظرش این بود. تو میتونی برعکسش باشی. ببین من نمیگم اصلا قصد و غرض هر داستانی. ما اینجا هممون 10 نفر آدمیم که از صبح تا شب فکر میکنیم چی بگیم چی نگیم. اگر من حرف نمیزنم چون دارم بیشتر فکر میکنم، چون نمیخوام تصمیم اشتباه بگیرم، چون نمیخوام قضاوت. الان شما من هیچ کاری به تصمیمای شما ندارم که توی خزانه گرفتین یا هر چیزی، تصمیمتون بوده. همیشه هم از اول بازی گفتم تصمیم شخصی هر کسی برای من محترمه. شما راحت تر تصمیم گرفتین توی خزانه. چرا؟ چون یه خانواده 2 نفره داشتیم. بالاخره قسمت از وقتی که بچه‌ها رفتن فردا ممکنه من برم. اون موقع من میخوام چه فکتی بیارم؟ سخت‌تر میشه. اون موقع مثلا من بچه‌ها ما هر کاری بکنیم چی از دست میدیم. یه لحظه من بیام مثلا بگم آقا محسن هست به خاطر اینکه به من اینو گفت واقعا این فکته. چون شما یه نفری و دیگه نفر دیگه این و شما این تصمیم رو راحت‌تر از همه ماهایی که از فردا قراره بریم خزانه گرفتیم. الان یه چیزی من به شما میگم. مجری داره ناکام میاد یه حرف بذار من جوابشو بدم. الناز مجری میاد یه حرف میزنه ما رو مینزه تو هم میره. من در اون تون صحبت کردن خب گفت کیو ضعیف میگم؟ گفتم من کسی رو ضعیف نمیبینم. گفت ادامه چی داد؟ گفتش یعنی کسی در گروه نیست که تو فکر کنی که این ضعیفه. نکن چیزی منو به چالش کشید. ازش پرسید گفت ضعیف بوده. حرف نمیزنه. شما فکر کردین جوابو دادی. میتونستی فکر بکنی و قشنگ‌تر این جوابو بدی. بذار من بگم. نکن موجی گفتش که نکن من انداخت تو چالش. گفتش که از نظر تو ضعیف که گفتم من ضعیف نمیبینم. و جواب دادم. گفت یعنی تو کسی اینجا نیست که حس کنی که ضعیفه. گفتم کسایی که حرف میزنن آرومن گوشه‌گیری میکنن ضعیف به نظر میان. گفت مثلا کی؟
همینجوری داره من چیز میکنه دیگه، من میذاره وسط. گفتم ساحل هست، شما هستی و تبسم ناراحت بود که چرا مسعود نمیره، این ضعیف نیست، چرا حرف چون دیده نمیشه، چرا چون که حرف نمیزنه و ضعیف نیست. اتفاقا من اصلی داشتم به الناس میگفتم، من کمک کردم به بچه‌ها. اصلا منظور رو کاری ندارم. من به بچه‌ها کمک کردم. اصلا آقا محسن شما کلمه بدی رو فقط به کار من اصلا کاری به ندارم که بگم شما کلمه رو مجری گفت. آقا محسن من نمیگم شما قصدی غرضی داشتی، من میگم شما در موقعیتی ناخودآگاه یا قرار گرفتی و مجبور بودی یه جوابی بدی، اصلا همین بوده. خب ولی کلمات درستی رو بگیم که به هم برچسب نزنیم، چون وقتی شما بیای به من بگی ضعیف، من نسبت به شما گارد میگیرم. درسته، ولی یه چیزی این حرف موجودی تو دهن ما انداخت. باز به من میگه که تو یعنی ضعیف نکن، الان حرفشو میزنه میره از اتاق تا صدا ما رو گوش میکنه. بذار من به شما بگم حرف یعنی جدی دارم میگم، بذار به خودمون بگم. الناز جان حق داری، نگاه کن به من میگه که یعنی کسی اینجا جوری رفتار نمیگه تو فکر کنی ضعیفی. من گفت به نظر تو ضعیف ترین فرد گروه کیه؟ من گفتم ضعیف نداریم. گفت یعنی کسی اینجا نیست جوری رفت. خب همینو گفت، من تو اونو جواب دادی. الان من دارم به تبسم کمک میکنم. تبسم حرف بزن، الناس حرف بزن، ساحل حرف بزن، گریه نکن. من حرف میزنم آقا محسن، 2 باری که اونجا بودیم حرف میزدیم من انقدر دستم بالا بود خودتون میگفتین که الناز بزنین حرف بزنه. همون شکایت کن. تبسم چی میگه؟ میگه آقا من میخوام حرف بزنم کسی نیست. من دوست ندارم حرفی بزنم که پشتش دلیلی نداشته باشم. حالا تو میگی که کسی که حرف نمیزنه ضعیفه؟ من مثال باز داریم میگی نگاه حرف نمیزنه ضعیف. اگر حرف نزنی ضعیف به نظر میرسه. 5 میلیون 10 میلیون 20 میلیون آدم ما رو میبینن. الناز من اصلی به شما چی گفتم؟ گفتم که خیلی خوشم میاد. من دقیقاً بهش گفتم که خیلی خوشم میاد که انقدر قشنگ گوش میدی و وقتی که صحبت میکنی انقدر صحیح صحبت میکنی، یعنی همه نکته ها رو میگه، مرتب صحبت میکنه، کامل جامعه یه چیزی رو به تحویل میده. اینش خیلی قشنگه. واسه آدمایی که گوش میدن به نظر من خیلی قوی ترم. میگه کم گوی گزیده گوی چون دور. همه ما میدونیم. خب پس تعریفتون از این داستان ضعیف بودن اشتباه بود و لطفاً اینو بپذیرین و من کلا اینو گفتم به خاطر اینکه خودم تنها نبودم. اگر خودم تنها بودم در موردش فکر میکردم و حلش میکردم. در مورد 3 نفر آدم این کلمه بیان شد و دوست داشتم که اینو بیان بکنم که هممون، حتی خود ما اینجا از صبح تا شب که حتی بعضی وقتا شبا نمیریم راحت بخوابیم، فکر میکنیم که چی بگیم، چه تصمیمی بگیریم و این فکر کردن جوری باشه که سعی کنیم همدیگر رو ناراحت نکنیم حداقل. درست. من با نظر الناز موافقم، چون راجع منم بوده. خب حق داره که ناراحت بشه به خاطر جمله‌ای که گفته شد. من هم مثل الناز یه جاهایی فکر میکنم، یه جاهایی فرصت نمیشه صحبت کنم، ولی از شما من خورده نمیگیرم به دلیل اینکه بالاخره ما اینجا باید یه جوری نظرمون رو بگیم دیگه. خب ممکنه که مثلا منم یه لحظه‌ای بخوام این چیزو بگم طرف ناراحت بشه. من از شما ناراحت نشم ولی با النازم موافقم. مرسی که از منم واقعا به خاطر این چند نفرم چیز کردی. کسی نباید ناراحت شه، ولی تو وقتی مسعود تو رو میذاره آخر صف تو حق داری ناراحت شی. نه نگاه کن، اومد اینجا ازش سوال کنه چرا ضد و نقیض، اصلا چرا رفته؟ فکر می‌کنم روزا می‌خواست یه توپی بزنه و فکر نمی‌کنم خیلی به هم مرتبط بوده باشن. اومد ازش سوال کردم، نظرشو گفت به نظر من اینا چون ساکت‌ترن خب نمیشناسه که. نه واژه درستی نگفت ولی نظرشو گفت. آره نظر بدی نداشت. دیدگاهش در مورد ضعیف بودن خیلی باحال نبود. فهمیدش که من ناراحت شدم ولی دوباره همون کلمه رو در مورد کسایی دیگه استفاده کرد. میتونست استفاده نکنه. اول در مورد من و امیرحسین این حرف زد، 5 دقیقه گذشت دوباره واژه ضعیف اومد، یه بار دیگه 2 نفر دیگه رو خودم گفتم. میگم یعنی بار دوم نزنید. بچه‌ها من یه چیزی بگم. حالا امیر محسن جان خیلی دوستت دارم ولی حالا این برام خیلی، چون از روز اولم این تو ذهن من هست و خیلی خوب شد که الان این صحبت‌ها شد که من اینو بگم. حالا قبلا فکر کنم با النازم در موردش صحبت کردم. کلا دیدت نسبت به خانوم ها کلا همین شکلیه. حتی توی بازی که ما یه فلش بک میخوام بزنم توجه کنید.
توی بازی که ما رازهامون رو داشتیم میگفتیم، تمام کارت هایی که برداشته میشد و یک سری چیزها بود که مدام نظر تو این بود که این مال یه خانوم میتونه باشه، مثلا خودکشی این مال یه خانوم میتونه باشه، من میخوام از مثلا فلان کارو کردم، این همش برچسب خانوم. این کاری خانومه، این حس آقا نیست، این حس خانومه. خود دوتاش مال کی بود؟ بچه دار که مال الناز جان بود، خودکشی هم مال این بود دیگه. این لفظی که تو همه ذهنت نه خیلی بحث مهمیه. من الان خانومم. من با این اکتاش حال نکردم، جدا از این خیلی شوخیای بیمزه، شوخیای بد، حرفای زشتی که اصلا مناسب نبود، مسخره کردن یه سری آدما به نظر من جذاب، یعنی یه بار دو بار یه چیزی جذابه دیگه، بعد از اون لوس میشه تکرار این مسئله. ولی در نهایت حاضر نبودی حتی یک کلمه معذرت خواهی کنی از یک خانم به احترام یک خانم، نه کلمه به احترام یک جامعه همه زنان دنیا کلا. عزیز این قضیه رسانه‌ای نکن. گفتش که پذیرفت. مسئله جامعه همینه، مسئله جامعه همینه که کلا همه آقایون زن ستیزی میکنن. مسئله مهمیه اتفاقا باید رسانه‌ای بشه که آقایون اینو متوجه بشن که زن ضعیف این نیست. لاتماتیا جدی زن به خاطر کم حقوقی یه زن نمیتونه ضعیف باشه اصلا. یه لحظه از منبر به پایین خیلی داره پرگاز میره. من دارم گوش میکنم تا صداتو میبری آسمون. اگه صدا من میخوام ول کنم خیلی میره. من داری تهدید میکنی یعنی؟ میگم که آرو چی من میگم زن ستیز صداتو میبره با 3 نفر گفتی ضعیف، امیر گفتی ضعیف فلان. نمیذارین حرف بزنم دیگه. من اونجا یه چیزی صفحه روزا رو دیدم که نقشش پررنگه. اینا رو شنیدیم متوجه میگم کلمه ضعیف رو چرا بیان کردی؟ نمیذاری من حرف بزنم دیگه. حتی بهش میگم آهنگ چی دوست داری بخونی؟ من کجا زن ستیزم؟ وقتی که زن ستیزم بهش میگم آهنگ چی دوست داری بخونی که صبح زود لب استخ به دهان عکس بگیری بگه که چیه. نه آقا حسین شما خدایی شخصیت حمایتگر و ساپورتیو داره کاملا، ولی فقط انتخاب واژه اشتباهه. همین الان یه چیزی نه این فقط انتخاب واژه نیست، این دیگه به تفکر اون آدم برمیگرده. وقتی داری یه سری چیزا رو خیلی جزئی راجعش صحبت میکنه. داشتین صحبت میکردیم ولی واقعا این حرفتون به منم خیلی برخوردش. میخواید بدم به همتون. بابا دیگه توی دعوا دیگه حلقه خانوماست، امیر که خانوم نیست که. الان فاز چیه؟ من انداختی وسط که مثلا 10 نفر دور من جمع شیم. من فقط حرف زدم، اصلا اول الناز صحبت کرد. من حرف الناز رو پذیرفتم و بهش گفتم که الناز مثلا پذیرفتم. تو میگی چرا پا نشدی عذرخواهی نکردی که به عنوان زن ستیز بعدا مثلا معذرت خواهی کنی که ناراحت شدی. یه عذرخواهی واقعا راجع به کلمه اشتباهت فقط. نگفتم که حتما اینه. چرا اینجوری فکر نمی‌کنی که وقتی من به تو میگم که آقا به خودت بیا حرف بزن دارم تو رو میکشم بالا، قصد و غرض نداری اون میشه قصد و غرض دیگه. واقعا انقدر این موضوع بزرگ نبود و اصلا من به این فکر میکنم که وای الناز همه چی افتاد گردن تو. الناز وقتی قصد و غرضی نداری الناز جان من عذرخواهی میکنم ازت، واقعا قصد و غرض نداشتم. اصل خانوم دل من یه جای قصه انگار منتظر شما بود. چطوری؟ خوبی؟ خوبم. همه چی خوب؟ من تا این لحظه واقعا رومیس اصلا نمیدونستم داره چه اتفاقی میفته واقعیت. چرا؟ چی شده؟ چطور که پر از تعجب. خب دوست دارم نظرتو بدونم. اینجا رأی دادن واقعا کار سختیه، اصلا قضاوت کار سختیه دیگه. درسته. حالا البته میخوام نظرتو بدونم که چرا قبلش با محسن هیچ مشورتی نکردی؟ برای اینکه عنوان کنی تو جمع. مهمترین دلیلم اینه که آدم غیر قابل اعتمادیه. آره یه چیزایی احساس کردم، یعنی دیدم. میشنوم.
برای رأیم کلا اتفاقاتی که افتاد، تصمیمت و اینکه چی شنیدی، چی گفتی؟ راجع به اینکه لای حرفای محسن یه حرفی بود و فقط در مورد من نبود و 2 نفر از خانومای دیگه بود. یه برچسبی به اشتباه زده شد. چی شد که این حس بهت دست داد؟ یعنی این حس رو بهت داده که غیر قابل اعتماد؟ این حس رو بهم داده، یکی این که از بچه‌ها شنیدم که یه سری حرفا زده پشتم که به نظرم درست نبوده حداقل راجع به من. محسن پشت شما بود. بله، که به نظرم درست نبوده راجع به من. مثلا بگم من خیلی روام تو این بازی واقعا. خب از کجا میدونی که بچه‌ها دارن درست میگن؟ حالا شاید نظر بچه‌ها تغییر کرده باشه یا نکرده باشه، اونم اصلا میگم من تا همینجا هم که بودم برام خیلی خوب بود و دوست داشتم این شرایط رو تجربه کنم، ولی این یه بغضی از صبح تو گلوم بود که اصلا حالا دیدم چند دفعه گریه کردی، فشارت افتاد. خب کاملا حق داشتی، چون که احساس کردی مورد قضاوت داری قرار میگیری، درسته؟ واقعیتش من صبر کردم که یکم بگذره، بچه‌ها اول بیان که یکم از ناراحتی و عصبانیتم کم بشه که خدای نکرده حرفی نزنم جلوی دوربین یا حالا بتونم بهتر احساساتم رو کنترل بکنم. من تصمیم، یعنی من و روزا توی خزانه تصمیممون رو گرفتیم. خب اما چی شده؟ هیچی، بازم همیشه طبق معمول کلا هر جایی که میخوام از آدم دفاع کنم در نهایت آدم بعد من میشم همیشه. چرا چی شده؟ میتونستن طوری دیگه تصمیم بگیرن. تو بودی چی کار میکردی؟ نظر شخصی که بگم ترسیدم. ترسیدم. میخوای کسی رو حذف کنی یا پول رو شیر کنی بین بچه‌ها؟ پول شیر میکنم بین بچه‌ها. با توجه به این اتفاقهایی که افتاد من ترجیح میدم همچنان ادامه بدم، همچنان وفادار بمونی. بله. من تا قبل از این اتفاق واقعیت رأیم ساحل بود، اما میگم آدمی نیستم که واقعا بخوام روی خصومت شخصی به کسی رأی بدم یا مثلا تو چه مواقعی؟ مثلا مواقعی که شوخی میکنه من با فانش مشکل ندارم و خیلی هم واسه جذابیت برنامه میشه و حال بچه‌ها هم خوب میکنه، ولی یه سری جاها که هی هم داره بیشتر میشه این ماجرا میبره به سمت توهین. چی من نبودم صحبتی شد؟ آره. چی شد؟ با بچه‌ها حالا با الناز مثلا برگشته بود گفته بود که آدم ضعیفی هستی، چجوری میخوای خودتو به من ثابت کنی ضعیف نیستی؟ فلان. یا مثلا با خود سحر یا توی رازا که صحبت میکردیم، مثلا رازا در میومد در مورد مثلا هر کسی که تو زندگیش مشکل داشت همش ربط میداد به خانوما. دوست دارم بشنوم رأیتو. میخوای یعنی حذفش کنی؟ بله، رأی من فرد دیگه ای بود. خب ولی به دلایلی که خودش ثابت کرد و فکتی که الان پررنگ‌تر شده برام، متاسفانه فکتیه که آقا محسن داده دیگه. یعنی الان رأی شما محسنه برای حذف؟ خودشو شخصا خیلی دوست دارم، امروز هم گفتم حضورش اینجا خیلی شیرینه واسمون، ولی امشب رأیم محسنه. به حذف میکنی یا به پول اضافه میکنی؟ به پول اضافه میکنم. یعنی هیچ رأی نداری؟ ندارم، چون جام امن هست رأیم منفیه. اوکی، خوب فکراتو بکن. من خواستم امشب هر جوری شده یه رأی بدم، اما متوجه شدم که یه جورایی تصمیم توی خزانه دوم بر روزا و امین یک از بعد یه حذفی قطعا خواهیم داشت. من نمیخوام به کسی رأی بدم امشب. با توجه به اتفاقات هیچ رأی هیچ رأی و رأیم رو از این به بعد برای خزانه خواهم نگه. کیو رأی بکنم؟ یعنی پولو شیر کن. مطمئن؟ بله، نمیخوام کسی رأی نمیدی؟ رأی نمیدم. تصمیمتو گرفتی؟ تصمیم با توجه به اتفاقهایی که دیدی؟ بله. خیلی جالبه. اما باز یک بار دیگه بهش تایم میدم که ببینم که روزای دیگه خودشو چجوری نشون میده واقعا، ولی واقعا کوچکترین فکتی نسبت به خانم ها یا هر چیز دیگه ازش ببینم قطعا رأی بعدی محسن خواهد بود. امشب رأی به کسی نمیدم. امشب رأی به کسی نمیدم. و الان به این نتیجه خوشحالم در حین عصبانیت و ناراحتی که اگرم دارم کسی رو انتخاب میکنم حداقل کاملا همسو با اون چیزیه که من به خاطرش اومدم تو این برنامه. رأی من محسنه. اگر آدمی یه همچین شخصیتی داشته باشه
جاش در کنار آدم‌هایی که در واقع حالا سطح فکریشون بالاتر، آگاهتر هستن نیستن و این آدم‌ها به نظر من باید حذف بشن. الان تو این برنامه بعدها از جامعه الان من میدونم هم روزا به من رأی داده، هم میدونم که امیر به من رأی داده و من چرا امشب آخرین نفر اومدم. حتی که من بچهای تولید دیدم گفتن امشب موضوع منم، نگران نباش یادداشت موضوع منم. بالاخره آدم از مارم میخوره، از آدمی که باش میره تو خزونه میخوره. این کار نمیدونم ولی من رأی ندارم. حالا میدونم منم مثلا حذف، ولی اگر نظرتون که من رأی بدم، من رأی ندارم. هیچ رأی ندارم. رأیگیری انجام شد و بیشتر از 2 نفر رأی به حذف یک کدوم از شماها دادن. باز هم بیشتر از 2 نفر. باز هم بیشتر از 2 نفر. و 1 نفر دست خالی امشب به خونه برمیگرده. در صورتی که میتونستید رأی ندید. محسن جانم بیا کنار من. میشنویم. والا اینکه کسی که به دوست دخترش خیانت میکنه و با دوست دخترش دوست میشه، دیگه من پسر رو زدن که دیگه خیلی آسونه، خیلی آسونه. ما وقتی با هم میریم توی خزون، قرار شد ما کسی اینجا بی‌تربیتی نکنه. این حرکت خیلی حرکت، نمیدونم دوربینا گرفتن یا نه. حرف شما حرف زشتیه. راز شما بود. اجازه نداری شما همچین حرفی بزنی. راز شما رو میتونم بگم، شما میتونی راز من رو بگی. حالا اینکه از نقطه ضعف سروش استفاده کرد و اونجا رازش رو گفت، به نظرم اصلا کار قشنگی نبود و خیلی کار فولی کرد. ولی خب تحت تاثیر اون شرایط قرار گرفت، یه جوری یه حجمی بهش وارد شد، طرف توی موقعیت قرار گرفت که واقعا دیگه نمیدونست چی کار بکنه. میتونم حرف بزنم؟ بفرم. ولی از این حرکت خیلی ناراحت شدم. چرا که بفرم. بچه‌ها به هم بی‌احترامی نکنید لطفا. بفرما محسن جان. من اینو میگم، اگر من دو تا موضوع ناراحتم. یکی این که من در خزانه سهم داشتم و اگر قراره که ما این حرفو نگیم، نباید بگیم، نبریم به یه نفر بگیم و حتی قرار نبود روی میز گفته بشه و دست بلند میکنه به شما توضیح میده. من موندم اگه قراره به مجری توضیح بدیم، منم باید بدونم و من اونجا فکرم دیگه کار نکرد که واژه دیگه گیر بیارم و شاید به یکی گفتم ضعیف. من عذرخواهی میکنم از الناز، تبسم، ساحل. ببینید که من در چه وضعیتی قرار گرفتم. وضعیتی که یه دفعه دست بلند میکنه که داستانی که ما قرار فردا شب، حتی اول میز من گفتم فردا شب باید اینو توضیح میده. قبلش هم همه رو میگه بریم به ساحل رای بدیم، بعد با بچه‌ها جلسه میذاره قبل از رای. من به محسن اعتماد ندارم، گفت، خودش تایید کرد و محسن برای من سفید نیست و خودش میره اونجا به من رای میده. شما اینو چی میبینی؟ این یک بازی جوانمردانه است، فیر پلی، یا اینکه بیای یه شخص رو بزنی؟ من برای شما اینو توضیح دادم. هممون میریم ولی درست باید بریم، نه اینکه بغلیمو بفروشم برم. اگر من شوخی زیاد میکنم، یکی که از من ناراحتی میاد با من صحبت. ما روز اول قرار گذاشتیم که اگر هر کس از کسی ناراحتی بیاد باید صحبت کنه. انقدر ذهن شما رو تحت تاثیر گذاشت، سحر میاد به من که تو زن ستیزی. من با کی؟ کسی از خانوما هست که من ستیز داشتم باش؟ من صحبتم اصلا به خاطر صحبت‌های سروش نبود. من خودم نظر شخصی خودم رو گفتم. من راز شما رو تشخیص دادم و از راز شما گفته شده. هر کس میتونه از راز شما استفاده کنه. راز مسعود هست تا آخر بازی. هر موقعی ازش استفاده می‌کنه. تو حق نداری راز منو بگی. گفتم دستتون رو بالا بگیرید لطفاً. بی احترامی نکن سروش جان. کسی که با من اومد تو خزونه، سروش جان، میره با همسر کسی که ما با هم حذفش کردیم، میگه که ما امیر رو حذف کردیم، در صورتی که ما نباید میگفتیم. این یک
داستان حکایت ما بود. چرا باید این راز رو نگه می‌داشتیم تا امروز؟ و من حتی به مسعود دروغ گفتم، اومده پیش شما اعتراف کرد و ناراحت از اصلا من میفهمم ناراحت از من که چرا در انتقال اطلاعات، من از انتقال اطلاعات ناراحتم. چرا من به این آدم نمیتونم بگم بهش هم اتاق منه، رفیق منه، بچه شماله، نگو به هیچ کس. چرا این داستان باید میرفت جلو؟ ما قرار بود که فردا شب بیایم شفاف سازی کنیم که کیو انداختیم بیرون و به چه دلیلی، ولی زودتر از موعد میره به روزا میگه که امیر انداختیم و احتمالاً چجوری توضیح میدی؟ وقتی که توضیح میدی، وقتی توضیح نمیدی که کردم خوب کردم. من حرف بزنم؟ وقتی که توضیح میدی نمیگی که میگه که محسن انداخت بیرون، مطمئنا اینه. و این صبح خانم به من عکس میگیره، به من میگه که فیلمش خیلی خیلی ناراحتی. تو از کجا میدونی صبح گفته به من؟ اصلا بعد خزانه بعد از ظهر به من گفت. اصلا در هر صورت باز بدتر، الانم باز داری قضاوت میکنی. باز بدتر خودش اومد گفت که من گفتم به شما. صبح نگفتم، من اومدم پیش تو میگم چرا صحبت نمیکنی؟ اصلا من هیچ این قضیه نمیدونستم. من اومدم شخصا دارم به تو محبت میکنم، میگم چرا تو خودتی، ولی تو خودت حالا یه چیزی شما اینو نمیبینی که اومده به شما گفته بدون که به من بگه؟ من حق نداشتم من بیام با شما صحبت کنم. ولی تایمو اشتباه نباید بگی. خب در هر صورت به نفع خودت فقط صحبت کنی. من دارم حرفم میزنم، شما اجازه بدید بعد حرف من حرف بزنی. آیا من حق ندارم که کسی که تو خزونه داستان مال من بوده، منم بیام با تو صحبت کنم؟ شما میتونستی بیای بعدش صحبت کنی. خب بعد خزونه چرا تنها اومده صحبت کرده؟ شاید اگر تو جایگاه محسن باشم من هم ناراحت بشم از اینکه سروش توی جمع بیان میکنه، ولی نمیدونم، حتما با همدیگه خیلی اوکی نبودن، با همدیگه دیل نکرده بودن خیلی چیزا رو. من خودم دیروز که میخواستم رأی بدم هی به امیررضا میگفتم با هم صحبت کنیم، اگه نظرت عوض شد به من بگو، من اگه نظرم عوض شد به تو میگم، با همدیگه یکی باشیم. ولی اینها این تیم ورکی رو با همدیگه نداشتن و این تقصیر من نیست دیگه. من به این بعد چرا بعدش منو قانع میکنه که میگه من با سحر صحبت کردم به ساحل رأی بدین؟ مسعود جان با شما صحبت کرد یا نه؟ شما رو قانع کرد؟ بله. هیچ وقت فکر نمی‌کردم که توی جامعه اینقدر کوچیک و محدود یهو ذهنیت من نسبت به دنیا تغییر کنه. با مسعود صحبت به من گفته برو مسعود صحبت، تو مسعود قانع کن. من تبسم قانع میکنم، سحرم من قانع کردم. نبود. من گفتم سحر. گفت من سحر رو صحبت کردم، قانعش کردم. تو با مسعود صحبت کن، من با تبسمم صحبت میکنم. اصلا تبسم نبود. من دارم صحبت من کاری که کنم و گردن میگیرم، از اول بازی هم بوده. هر کاری کردم گردن میگیرم. من دارم توضیح میدم بچه‌ها بدونم، من که رفتم که بگو سریعتر. سروش چای یه مقدار آرومتر. اگه برنامه نبود میدونستم چیکارت کنم. الان هم میتونی کاری بکنی. من دارم مردم میبینم، تو قضاوت میکنم. من دارم برای بچه‌ها ما گفتم مذهب ما برای زودتر بگو برو دیگه بابا. سروش غروب اومد پیش من گفتش که شما امیر رو حذف کردی. به من گفتش که مسعود من رأیم رو انتخاب کردم، رأی من ساحله. گفتم چرا؟ گفت من با ایشون مشکل شخصی دارم تو زاویه‌ام، من میخوام به این رأی بدم امشب. امروزی که الان اینجا نشستم به این نتیجه رسیدم ایشون یه گندی زد و اطلاعات اشتباهی رو وارد گروه کرد، به ظاهر خواست بگه که ما یه کار خوبی کردیم. من چرا به مسعود نگفتم که شما ساحل بنداز بیرون؟ مسعود آدمی که رک و راست اینجوری. من گفتم به شما چیزی؟ من اصلا رأیم ندادم امشب به هیچ کس. هر کس به من بدی کرد به خودش کرد. آدمو میبینه. من اصلا به ساحل من اینجا میگم به مسعود میگم ساحل اگر گریه کرد تو احساساتی نشو، ولی من باهاش دشمن نیستم. یه چیزی آیا این درسته که به همه بگه به ساحل رأی بدیم و خودش بره اونجا یه جلسه با بچه‌ها تو اتاق بذاره؟ خودش هم به من گفت به بچه‌ها چون حرف زدن بلد نیستی اینجا توهین میکنی. این فکت تو بیشتر فکت ساحله و اینجا طبق فکت نه طبق احساس. احساس مال آدم کم عقل، مال آدم کم شعوره، مال آدمای کم هوشه. اینجا فقط فکت حرف میزنه. خواهش هم اینه که به هم دیگه بی‌احترامی نکنید. ممنون میشم. بی‌احترامی ایشون شروع کرد. اوکی. اگر من به کسی بی‌احترامی کردم اون آدم تو از من شاکی باشه. حالا شاکی هم دیگه چیکار می‌کنی برای جبرانش؟ چیکار می‌تونی بکنی؟ از همون صبح تا غروب، حتی ما غروب یه ویدیو گرفتیم، یه مستندی داریم، یک ضبطی شده از صحبت‌های ما.
به من گفته که رأی من ساحل، ما به ساحل رأی میدیم. با بچه‌ها صحبت کردم، با تبسم، با سحر، حتی مسعود رو قانع میکنیم تو صحبت کن که من این کار نکردم. خودی صحبت کرد، مسعود قانع نشد و به من گفت تو هم رأی بده، با 4 تا ما ساحل رو امشب میندازیم بیرون و بعدش نوبت هومنه، چون خیلی با ساحل دوسته. من انقدر تو این بازی جرأت دارم، جنمشو دارم که میام به رأی میدم، میام اونجا بهت یک لحظه اجازه میگم. بده سروش جان، این حرکت جلوی چند تا خانم که بزنی رو میز قشنگ نیست. من انقدر جرأتشو دارم که وقتی رأی میدم میام بهت میگم. آره من همینم، من کاری که بکنم گردم میگیرم و زیرشم نمیزنم. این یک. دو این که تو انقدر کثیفی که میای اینجا اجازه نمیدم صحبت کنی. نه اجازه نمیدم صحبت کنی. نه خب اجازه nemiddam. خب اصلا اینو نمیگم. اجازه نمیدم. اینو نمی آخه بازی روانی را میندازه. اجازه نمیدم. چون من قبلش به شما گفتم. حرف رکیک نزدم. بی احترام. اجازه نمیدم. من اینو چه اصلاح میکنم. ممنون میشم. ولی واقعا راضیم که ازت. اوکی. حتی اگه بسه برم دیگه ادامه ندید لطفا. اگه تو این برنامه نبودین واقعا محسن عزیز ناراحت نشین، اصلا هرس خوردین این لحظه. اصلا خیالتون نباشه. از اینکه بخواد خدایی نکرده خدایی نکرده کسی به کسی بی احترامی میکنه، این منو واقعا ناراحت میکنه. دوست ندارم این اتفاق بیفته. این مدت واقعا در کنارت به همون خوش گذشت. امیدوارم به تو هم خوش گذشته باشه. باید اینو بدونیم که بازی بود، بازیه. و اینکه امیدوارم همیشه در تمام مراحل زندگیت موفق باشی. خیلی خیلی خوشحال شدیم از آشنایی با تو محسن جان. منم همین. قطعاً مطمئناً باز هم میبینیمت در آینده. به امید روزهای قشنگ برای شما. شبت بخیر عزیزم. بچه‌ها با محسن عزیز خداحافظی کنید لطفاً. میگن هر کسی نون قلبشو میخوره. روی فرش قرمز تمام مار شد میشه وسوسه میکشه تو رو عقب